مشخص میشه. شما مدت هاست که میگن جنگ راه حل نمیدن، ولی صلح هم که شما در پیش گرفتن استاد کار را از پیش نبرده. ما نظر ما اینه که البته در رابطه با جنگ ما باور ما نیست که در افغانستان جنگ حل کننده نیست و شاهدی واضحی این مثلا 26 ماه گذشته است. در 26 ماه گذشته شاید 30 تا جنگ در سراسر افغانستان با وقوع پیوسته و جنگ‌های خونین بوده. بر طرف قضیه هم که جنگ آغاز کرده و عنوان این انگیزه آغاز کرده که ما با جنگ حل میکنیم، ولی عملا 30 تا جنگ در افغانستان اثبات کرده که نمیشه حل کرد. این یک مسئله که در اینجا ما دلیل داریم و مکرر اعلان کردیم و گفتیم که با جنگ نمیشه حل کرد. وقتی که با جنگ نمیشه حل کرد، مسئله صلح طرفی نیست. مسئله صلح به یک طرفه نیست که ایره بیاره در اینجا صلح یک طرفه کسی تحقق بده. در اینجاست که ما میگیم حمایت مردم تعیین کننده است. بله اینجا دو طرف جنگ میکنه، از نگاه نظامی معادله هم به هم زده نتانستن هیچ کدام و رای صلح هم مطرح است. یک طرف صلح قبول نمیکنه، صلح عادلانه را. اینجا مردم است، دنبال این مردم مجامع بین المللی است و کشورهای همسایه است که بیاید بررسی بکنه صلح عادلانه را در افغانستان بقبولانه و این نقش عمده را مردم خود افغانستان داره. درست است که امروز از نگاه قیام کردن و سلاح گرفتن مردم زیاد خسارات دیده و زیاد زجر دیده، شرایط با اونا فرق میکنه، ولی از نگاه تظاهرات، از نگاه اعتراض، از نگاه اینی که بچه‌های ها را در جبهه نفرستن مانع شود، مردم باز توانایی فوق‌العاده را دارن و ایه که در اینجا باید صلح. ما نمیگیم الان با این مسئله که طرح صلح ما چی، ما میگیم در پیروزی این انقلاب همه مردم افغانستان نقش داشت، همه شهید داده، همه زخمی داده، همه خانهش خراب شده، همه آواره شده، همه اسیر داده. تنظیم‌های جهادی هم در اینجا نقش داره. بیاید یک حکومتی، یک صلحی که حق همه مردم تامین شود، شعاع وجودی اقوام طبق نفوذ سمگری داشته باشه، احزاب هم طبق نفوذ سمگری داشته باشه. این را ما میخواییم. حالی بیاید هر گروهی، هر تنظیمی دلیل بیاره بگه این حرف غلطی. اگر دلیل قانع کننده بود ما این مثلا میپذیریم. ما تو مجامع بین المللی همین رو میگیم، در مردم افغانستان همین رو میگیم، حالی هم همین میخواییم. به همین رای حلم حاضریم، به همین رای حلم حاضر استیم که همکاری کنیم، تلاش کنیم. طرف در اینجا این مسئله رو نمیپذیره. تمام اموال بیت المال در جنگ مصرف میکنه، این حساری هم مصرف میکنه. توافقنامه رهبرای امضا میکنه و در پایش عمل نمیکنه و نه رهبرا عمل میکنه نه متخلف هم میگه که تخلف کرد. یه هست روی این مسئله که ما رای حل امیر میدانیم با حمایت مردم، که مردم از این مسئله حمایت بکنه. یعنی مردم وقتی که آمد از این مسئله حمایت کرد، امروز بسیار ولایات هست جنگ نیست، اینا حمایت بکنن. همین یک طرحی را خود داخل افغانستان رو معیار درست، تو اردو، تو اداره مملکت که همه سمگیر باشه پیش بکشن، اشی حمایت بکن. اینطور نیست که الان سراسر افغانستان در همه جا دو سه جناح با هم رخ در رخ جنگ بکنه. این مسئله که نیست. در کابل بله، ولی در باقی ولایات زمینه داره.
اقدام بکنه، بیایه مردم کابل هم که الان رفته آوار است در جای دیگر میتونه انعکاس، میتونه مسئله کشورهای همسایه رو متقاعد بکنه، حمایت بکنه، میتونه مجامع بین المللی متقاعد بکنه، حمایت بکنه. یکی ای الان یک قدرت سلب شده نیست و این زمینه از بین نرفته. لوی راستا ما رای حل مردم